خیلی خوب. خوبه نقاشیش هم نقاشی خوبیه. ماشاءالله ماشاءالله. خب این خط کیه اینجا نوشته؟ این خط مامانته؟ خط کیه بس؟ کی نوشته؟ اینجا داره بارون میاد میدونم، اما اینا چی؟ مامانت نوشته؟ ماشاءالله. Sen Türkçe yaparsan خب ترکی رو جوری صحبت کنید، فارسی رو تو مدرسه و تو کوچه و اینا یاد میگیرن. شما ترکی یادش بدید تو خونه که ترکی بلد بشه، منتها خب فارسی رو هم بلد میشه دو زبانه. ماشاءالله دست شما درد نکنه. خیلی خوب این نگه دارید. سلامون علیکم با اون عبا و با اون چفیه و اولی شما. سلام جونم. یه بوس بده ببینید. سلامون علیکم. سلامون علیکم. ماشاءالله ماشاءالله. کلاس چندی شما خانوما؟ شما کلاس چندی؟ ششم. ماشاءالله. شما چی؟ ماشاءالله. شما چی؟ سوم؟ چهارم؟ ماشاءالله ماشاءالله. چه خانوم هایی. خدا انشالله همه تون حفظ کنه. خدا انشالله همه تون رو توفیق بده. انشالله که همه تون هم عاقبت به خیر بشید هم خوشبخت بشید انشالله. زنده باشید. ماشاءالله. چفی هم که داری. زنده باشید. ماشاءالله ماشاءالله.